خب عزیزانم، امروز میخواییم ریاضی پایه هفتم اولین سوالش رو با هم کار بکنیم که اولین سوال من رو تابلو نوشتم، با هم کار میکنیم. ببینیم یک باغچه مستطیل شکل به طول 10 عددهای مهم رو هایلایت یا زیرش خط میکشیم. به طول 10 متر و عرض 5 متر داریم. اگر بخوایم به فاصله 1 متر از زلهای باغچه دور تا دور از یادتون باشه محیط یعنی دور تا دور آن رو نرده بکشیم چند متر نرده لازم است. این نوع سوال ها رو که با توجه به شکل هستش، میگه مستطیل شکل، مربع شکل، ما شکل میکشیم. چون این مستطیله ما یه مستطیل میکشیم. طولش چنده؟ 10. عرضش چنده؟ 5. از هر طرف گفته 1 متر نرده میکشیم. هم از این ور 1 متر، هم از این ور 1 متر نرده میکشیم. 1 و 1 دور تا دورش رو یه نرده میکشیم. یعنی طول قبلی نیست. از این ور 1، 10 به اضافه 1، از این ور هم 1. طول شده 10 به اضافه 2، 12. این طول جدیدمونه. اوکی؟ بعد بریم عرضم از این ور 1 متر، از این ور هم 1 متر. از 5 به اضافه 1 به اضافه 1، 5 به اضافه 2 میشه 7. این عرض جدید ما هست. اوکی؟ چون شکل ما مستطیل شکل بود، پس ما میریم چون دور تا دور بود محیط مستطیل یا محیط باغچه رو می‌نویسیم. محیط باغچه ما هم مستطیل شکله یا محیط مستطیل، فرق نمی‌کنه. چون شکل ما هم گفتیم مستطیل شکل بوده. پس میشه طول به اضافه عرض ضرب در 2. قبلا خوندین محیط مستطیل طول به اضافه عرض ضرب در 2 هستش. طول ما چنده؟ 12. عرض ما چنده؟ 7 ضرب در 2. خب ببینید عزیزان من، طول به اضافه عرض میکنیم. 12 به اضافه 7 میشه چند؟ 19. 19 رو ضرب در 2 میکنیم میاد چند؟ 38. 38 ما اینجا چند گفته بود. چند یعنی کلمه پرسشی. تو ریاضی کلمه های پرسشی رو خط میزنیم، به جاش می‌نویسیم 38 متر نرده لازم است. پس اینجا میشه 38 متر چی؟ نرده لازم است. تمام مسئله ها تو ریاضی هفتم اگر شکل داره با استفاده از راهبرد رسم شکل حل میشه. اوکی؟ و منتظر باشیم بعد از هر تدریس من یه تکنیک قشنگم میخوام بهتون برای آسان‌تر شدن ریاضی بهتون یاد بدم. اینو داشته باشین تا انشالله یه تکنیک جدید.